19 اختراع نظامی دیدنی. شماره 1 MQ-25 استینگری. این یک هواپیمای بی سرنشین به ساخت بوئینگه. این یک تانکر سوخته. کل بدنه این هواپیما مخزن سوخته و برای سوخت رسوندن به جنگنده ها طراحی شده. این ساخته شده برای هواپیماهای روی ناوها. وقتی جنگنده ها روی ناوها به پرواز در میان، MQ-25 با مخزن پر منتظر میمونه تا موقعی که اونها به سوخت احتیاج داشته باشن. و اگر لازم باشه بلند میشه و به اونها سوخت میرسونه. MQ-25 باعث میشه جنگنده ها برای سوخت گیری نشینن و کلی هزینه پروازشون بیاد. این نه تنها یک هواپیمای بی سرنشین سوخت رسونه، بلکه در صورت لزوم موشک هم بهش بسته میشه و میتونه از خودش دفاع کنه. ارتش آمریکا 72 تا از اینها به بوئینگ سفارش داد و بابت اونها 13 میلیارد دلار پرداخته، یعنی دونه 180 میلیون دلار. شماره 2 سیکورسکی ریدر اکس. این آینده هلیکوپتر هاست. این هلیکوپتر دو پروانه بزرگ بالا سرش داره و یه پروانه روی دمشه، اما نه مثل پروانه های دم هلیکوپترهای دیگه. این به این شکل قرار گرفته و برای همین سرعت هلیکوپتر بسیار بیشتر شده و تا 380 کیلومتر در ساعت سرعت میگیره، در صورتی که هلیکوپترهای معمولی تا 220 کیلومتر در ساعت سرعت داره. طراحی ایدرودینامیک این هلیکوپتر به همراه ملخ‌های جدید اون باعث به دست آوردن این سرعت شدن. شماره 3 SIG MCX ورتس. این اسلحه رو میتونی به 500 مدل مختلف تبدیل کنی. کارخونه این اسلحه قطعات مختلفه برای این اسلحه ها ساختند، یعنی چند جور لوله داره، چند جور قنداق، چند جور خشاب. یعنی میتونی اسلحه رو با عوض کردن قطعاتش کوچیک و بزرگش کنی و قدرتش رو کم و زیاد کنی. این اسلحه به قدری خوب ساخته شده که سازنده این اسلحه میگه بدون اینکه هیچ اشکالی پیش بیاد میتونی 20,000 تا تیر باهاش شلیک کنی. تو هر موقعیتی کار میکنه، تو گل باشه، یخ زده، تو آب، حتی اگر داخل ماسه بادی هم باشه درش بیاری شلیک میکنه. شماره 4 درون گان تاکتیکال. شاید فکر کنید این یک اسلحه است که تیرهای بزرگی میزنه، اما این شکارچی پهباده. اما چجوری پهباد شکار میکنه؟ اون فیزیکی چیزی شلیک نمیکنه. این با پخش امواج آنتن پهباد رو قطع میکنه و خودش کنترل رو دستش میگیره و آروم میشونتش که هیچ صدمه‌ای بهش نخوره. امواج این اسلحه تا 2.5 کیلومتر برد داره. این اسلحه ساخت آمریکاست و قیمتش رو نمیدونیم. شماره 5 پولاریس داگور.
پولاریس به خاطر ماشین‌های تفریحیش خیلی معروفه، اما اینجا یه ماشین نظامی تولید کرده. دگور یه ماشین نظامی خیلی سبکه برای حمل سرباز و وسایلش ساخته شده. این برخلاف ماشین‌های نظامی دیگه هم کوچیکه و هم براق. 9 نفر رو با تمام وسایلش جابجا میکنه، تقریباً مانعی هم جلودارش نیست. با 2 تن بار از هر مانعی رد میشه. دگور ساخته شده که سربازها و وسایلشون رو تو جاهای صعب العبور و سخت ببره. دگور رو فعلا فقط ارتش آمریکا داره، فعلا به کسی دیگه نمیفروشن، اما قیمتش رو اگه بخواین میتونین بدونین، $150,000. شماره 6 هریس T7. این یک ربات پیشمرگه. هر جایی که برای حضور آدم خطر داشته باشه این میره جلو، با کنترل از راه دور همه کار میکنه، در رو وا میکنه، شیشه میشکونه، صندوق رو به زور هم شده وا میکنه، بمبی که تو ماشینه رو میاره بیرون. این ربات ضد ضربه به سفارش انگلیس ساخته شده و $1,200,000 پولشه. شماره 7 ENVGB گاگل. سربازها هم روزا نگهبانی میکنن و هم شب، اما شبا هیچی نمیبینه، برای همین این عینک رو ساختن که بهشون کمک بشه. تو تاریکی وقتی اینو میزنی به چشت، هر موجود زنده ای رو میتونی ببینی و تشخیص بدی. اون در اصل گرمای بدن اونا رو تشخیص میده و این عینک ساخت آمریکاست و $6,000 قیمتشه. شماره 8 ترایتون G810. این قایق ساخت کاناداست و برای گشت ارتش توی آب ساخته شده. 2 تا موتور 250 اسپی کمک میکنه که این قایق مثل گنجیش حرکت کنه. 10 نفر راحت توش جا میگیرن و با ظرفیت تکمیل 100 کیلومتر بر ساعت حرکت میکنه. راستش قیمتشو نتونستیم پیدا کنیم چون به آدمای عادی قیمت نمیدن. شماره 9 کوانتوم استلث. دلقی که واقعیت رو بهت نشون نمیده، واقعا نمیشه فهمید پشتش چیه. در بعضی از حالات هیچی نشون نمیده، انگار پشتش هیچی نیست. این اختراع هنوز برای فروش عرضه نشده، فعلا تو دست ارتش آمریکاست. شماره 10 مولتی میشن ریل گن. این یک اسلحه الکترومغناطیسیه. ارتش آمریکا معتقد این سلاح آینده است. این فعلا در حال آزمایشه و هنوز هیچ جا به کار گرفته نشده. اما نیروی دریایی آمریکا در نظر داره تمام موشک‌های روی ناوها رو برداره و از اینا به جاش بذاره. و دلیل اون اینه که هزینه‌های شلیک به شدت میاد پایین، چون یه موشک میلیون‌ها قیمتشه. اما این یه فشنگ ساده داره که مطابق یه موشک صدمه میزنه. این برخلاف اسلحه‌های انفجاری با انرژی مغناطیسی شلیک میکنه، یعنی آهنربایی به شدت پرقدرتی درون اون گلوله را با سرعت به بیرون پرتاب میکنه.